سلام علیکم بزرگوار، بفرما. خط شیعیان. خواستم شاید احمدی زنده باشید، بفرمایید. احمدی خواستم من یه مسیحی هستم. خب خواستم بگم که این شما مسلمانان چرا به دین مسیحیت حق میبرید؟ حضرت مسیح دینش حقه. دینش حقه؟ ما هم میگم دینش حقه دیگه. ما منکر دین حضرت مسیح علیه السلام نیستیم. ما مسلمان ها منکر حضرت مسیح علیه السلام نیستیم، او را دوست داریم، مادرش را هم دوست داریم. شما هستید که منکرش هستید. شما منکر میگیم حضرت مسیح خداست. آره، حضرت مسیح علیه السلام خدا هست. خب این باطله دیگه. حضرت مسیح علیه السلام نماز میخوان یا نمیخوان؟ فکر نکنم. نماز نمیخوان؟ در خود انجیل چندین آیه موجوده که حضرت مسیح علیه السلام نماز میخوان، روزه هم میگیره. شاید میخوان. با شک میخوان؟ با شک میخوان؟ شیخ. نه شیخ چی؟ نماز میخوان یا نمیخوان؟ میخوان. خب حضرت مسیح اگر نماز خواندن عبادته، چی کسی را عبادت میکرد؟ خدا را. خودش را عبادت میکرد. خودش را عبادت میکرد. تمامی کنیم حتما حضرت مسیحش باید تدوات کنی که نماز بخونید. حضرت مسیح علیه السلام خودش را عبادت میکرد. نه ببین، من گفتم که حضرت مسیح به سه حالته. حالا تو یک لحظه گفتی که نماز نمیخوان. من گفتم در انجیل آمده نماز میخوان، گفتی پس نماز میخواند. حالا میگم که حالا شما در دنیا کسی شنیدید کسی خودش را عبادت بکنه؟ خودش را عبادت یعنی خودش را بنده خودش قرار بده. خودش را بگه که من در برابر تو ذلیلم. در برابر عبادت یعنی که تو کسی را خالق خود میدانی و خودت را محتاج او میدانی و خودت را فقیر به او میدانی و او را در برابر او خودت را ذلیل میدانی. خب امکان نداره کسی خودش را محتاج خودش بداند، خودش را در برابر خودش هم خودش را غنی بداند هم خودش را ذلیل بداند. این حرف باطل. یلا جواب شما چیه؟ الو. آقا یه دلیل بیارید که اسلام بهتر از مسیحیته. خب همین دیگه، همین خزعبلاتی که شما میگید ما نداریم. ما به حضرت مسیح علیه السلام به عنوان یک انسان، به عنوان یک بشر، اما یک انسان پاک ایمان داریم، دوستش داریم، محبت داریم و کسی که به او ایمان نداره او را اصلا کافر میدانیم. شما این حق خزعبلات رو بستی که حضرت مسیح علیه السلام خودش هم خدا بود هم خودش را عبادت میکرد. خب یک کمی فکر بکن. حضرت مسیح علیه السلام شراب میخورد، حضرت مسیح علیه السلام گوشت خنزیر میخورد. خب شما هستید که این بدی ها را به ایشان نسبت میدی. بگو. من یه توضیح بده. آقای پنید میگیم ما در انجیل داریم که حضرت مسیح به سه قسمت روح خداست، پدر و پسر. درسته؟ یک کسی در حال واحد هم پدر باشد هم پسر باشد. اینو شما برای من توضیح بده. شما میتونی پدر خودت باشی؟ شما میتونی پدر خودت باشی؟ نه من نمیتونم، ولی خدا میتونه پدر خودش باشه؟ یعنی با مادر خودش قبل از اینکه خودش ولادت بکنه با مادر خودش برای این کار رو بکنه؟ من یه چیز بگم. بس دیگه. شما اصلا اگر فکر بکنی این خزعبلات یعنی پدر هستی یعنی با مادرت فلان کار را کردی. یعنی پدر خودت باشی یعنی خودت با مادرت رفتی فلان کار را کردی. تو چطور میتونی مثلا کسی که غیر ممکنه؟ خب غیر ممکنه دیگه. این حرف شما غیر ممکنه، این ناممکنه. میدونم این چیز ممکنه، ولی اون خدا بوده. خدا هر کاری رو میتونه انجام بده. خدا هر کاری رو میتونه بکنه، اما خدا با مادر، خدا اصلا مادر نداره که با مادر خود فلان کار رو انجام بده. تو اگر عقل داشته باشی برو ولمون کن دیگه. خزعبلات کافیه. خزعبلات کافیه.